آنچه باید بدانیم با دکتر عباسی توفیق. با سلام به شما عزیزان، به برنامه آنچه باید بدانیم خوش آمدید. امیدواریم هر کجای این دنیای خاکی که هستید سلامت باشید. از اونجا که موسیقی در قلب همه ما در بنیاد آینه جایگاه ویژه‌ای داره، برنامه امروز رو تخصص دادیم به دنیای موسیقی. به گفته بعضی تحلیلگران، گوش دادن به موسیقی شاید یکی از عجیبترین اما یکی از محبوبترین فعالیت‌های ما انسان‌ها باشه. هرچه هست، موسیقی همراه همیشگی زندگی بسیاری از ماست و یکی از زیبایی‌هاش فقدان تبعیضه. موسیقی مرزی برای مخاطبش نمیشناسه و حتی حیوانات هم از موسیقی بهره میبرند و لذت میبرند. امروز از آقای محمد خدادادی دعوت کردیم که مهمان عزیز برنامه ما باشند تا باهاشون در رابطه با مقوله موسیقی کمی صحبت کنیم و به پیشواز برنامه آموزنده و شیرین ایشون در آینه بریم. آقای خدادادی دانش آموخته در زمینه موسیقی در ایران و اتریش هستند و سالهاست که در زمینه تدریس موسیقی فعالیت دارند. آقای خدادادی، به آینه خوش آمدید. منم سلام عرض میکنم و خیلی مختصر تشکر میکنم از اینکه منو دعوت کردین و در خدمتتون هستم. ممنون از شما. دوست دارم قبل از اینکه به دیگر مسائل موسیقی بپردازیم، اگر لطف کنید کمی در رابطه با رابطه خودتون با موسیقی و اینکه چه شد به فکر تهیه برنامه‌هایی در رابطه با موسیقی افتادید برامون کمی توضیح بدید. خب دو تا سوال خیلی خیلی مجزا میتونم بگم. اینکه چجوری من علاقه‌مند شدم که داستان خیلی خیلی طولانیه و من فکر نمی‌کنم بتونم کامل بگم، ولی خب من توی خانواده بزرگ شدم که موزیسین نداشتیم، ولی خب با موسیقی محلی آشنا شدم، موسیقی بوشهر، چون از اهل بوشهرم و نیمون میزدم مدت‌ها و بعدها با موسیقی سنتی و بعدم موسیقی کلاسیک و ساز پیانو و بعدم که اومدم اتریش برای ادامه تحصیل و آهنگسازی خوندم. در مورد برنامه که سوال کردیم، برنامه موسیقی به زبان ساده، برنامه‌ای که حدود فکر می‌کنم تا الان 7 ماه راه افتاده برنامه و استقبال خیلی خیلی خوبی شده. یعنی برای خود من خیلی جالب بود، نمی‌دونستم موسیقی دستگاهی ایرانی اینقدر حالا به این شکل میتونه مورد علاقه دوستان باشه و من بسیار بسیار از در مورد این قضیه خوشحالم که تونستم قدمی بردارم و امیدوارم که پیش بریم در کنار دوستان. چه شد که تصمیم گرفتید یک همچین برنامه رو تهیه کنید؟ ببینید، من خب توی اتریش که درس میخوندم، توی دانشگاه خیلی از من میخواستم، به خاطر اینکه من میشناختم چون ساز سنتی میزدم و موسیقی ایرانی آشنا بودم و بر اساس موسیقی ایرانی در واقع آهنگسازی میکردم و از متریال ساخت حالا آهنگسازی چه برای ارکستر کلاسیک چه استفاده از سازهای بومی بود. خیلی از من می‌خواستن که خیلی از اساتید می‌خواستن، پروفسورهای دانشگاه، که در مورد موسیقی ایرانی یه ورکشاپایی بذارن و من اونجا مجبور بودم که در مورد موسیقی سنتی یه جوری صحبت کنم که دانشجوها درک کنن این قضیه رو و یه خورده که روی قضیه مسلط‌تر شدم. توی وین ورکشاپ‌های برگزار کردم برای ایرانیایی که سالها اینجان و به نوعی شناخت آنچنانی نسبت به موسیقی سنتی و این سیستم عظیم دستگاهی ندارن و وقتی من با غیر موزیسین طرفم که میخوام این موضوع رو توضیح بدم، دست من به نوعی خیلی بسته است. اگه قرار باشه با موزیسین صحبت کنم میتونم از سری کلمات کلیدی استفاده کنم که منظور همو سریع بفهمیم، ولی اونجا من مجبورم که از هر نوع مثالی، از موسیقی کوچه بازاری، موسیقی پاپ، موسیقی که همه اینا در نوع خودشون بی‌نظیرن، از اینا مثال بزنم که موضوع عظیم و حالا به اصطلاح پیچیده دستگاه ردیف رو بتونم توضیح بدم. و این شد که بعد من دیدم که خب خیلی استقبال کردن و به فکر افتادم که شاید بشه یه برنامه تهیه کرد که در مورد موسیقی به زبون ساده، یعنی جوری صحبت کنم که کسایی هم که فکر میکنن از موسیقی چیزی نمیدونن
و یا اینکه علاقه‌مند به موسیقی سنتی نیستن، یه کاری بکنم که علاقه‌مند بشن. و حالا در ادامه صحبتمون، گفتگومون، عرض میکنم خدمتتون که چه اتفاقات خوبی افتاد و این شد که این برنامه شکل گرفت با حمایت یه سری از دوستان و همونجور که میبینیم توی سالن محل کار من اینجا فیلم ها رو شروع کردیم و کم کم شد برنامه‌ای که تا الان خیلی خیلی خوب استقبال شد ازش. برخورد دیگر عزیزانی که در دنیای موسیقی فعال بودن با این حرکت شما چه بود؟ ببینید، من بخوام خیلی خلاصه بگم عالی. یعنی بچه‌هایی که موزیک کار می‌کردن، دوستانی که من این جریان که راه افتاد کلی بچه‌هایی رو با کسایی آشنا شدم که خیلی ایده های خیلی خیلی خوبی دادن و همه استقبال کردن. که حتی خیلی از معلم‌ها، برای من جالب بود که خیلی از معلم‌ها میگفتن که خب ما یه خورده مشکل داشتیم توی فهموندن موضوع پیچیده ردیف و الان تنها اتفاقی که میفته این فیلم‌ها رو به خیلی از شاگردان نشون میدن و این میشه یه تصور یا بگم یه شکل ذهنی برای شروع فهم موضوع ردیف و دستگاه توی موسیقی ایران. موقعیت موسیقی رو در سرزمین ما چگونه می‌بینید، در وطنمون؟ خب این سوال خیلی خیلی سختیه، ولی ببینید موسیقی هنریه که خیلی خیلی دچار بی‌مهری شده توی ایران، مخصوصا در حال حاضر. خب ما میدونیم که ساز رو هنوز توی تلویزیون، توی صدا و سیمای ایران نشون نمیدن و این ضربه خیلی خیلی بزرگی به موسیقی زده. یعنی حالا خیلی جاها من به عنوان طنز مطرح میکنم، مثلا من جایی بودم توی بوشهر، یکی از دوستان سنتور میزد و یه آقایی هم اونجا بود. اون آقا فردا ما رو تو خیابون دید، گفتش که من کی بیام دوباره برای من پیالو بزنی. یعنی چی؟ یعنی ویولون و پیانو رو قاطی کرد، منظوری سنتور بود. حالا این مثالای طنزیه که ما میزنیم، ولی متاسفانه به خاطر عدم آموزش توی مدارس و نشون ندادن ساز، چیزی که تو تمام دنیا جزء حقوق بدیهی ملت‌ها قلمداد میشه و اصلا این چیز جا افتاده است. یعنی من فکر نمی‌کنم کشوری باشه توی دنیا که نشون دادن ساز هنوز مسئله‌اش باشه و اینا درسته برای ما عادی شده، ولی متاسفانه ضربه زده به شناخت و حضور سالم موسیقی توی جامعه. ولی جالب برای من اینجاست که با تمام این بی‌مهری‌ها و با تمام این کمکاری‌ها و نادیده گرفتن، یعنی بی‌تفاوتی، به قول همینگوی یه جمله‌ای داره میگه یه چیزی هست که از جنگ هم بدتره و اون بی‌تفاوتیه، یعنی اصلا ندیدن و این ضربات زیادی زده. ولی با تمام این بی‌مهری‌ها من می‌بینم که جامعه ایران، خانواده‌ها خیلی دوست دارن که موسیقی توی تربیت فرزندان وجود داشته باشه، موزیک توی خونه وجود داشته باشه. حالا به خاطر عدم شناخت میتونم بگم که شاید به خاطر عدم شناخت نتونن خوب پیش برن، ولی اتفاقات خوبی داره میفته. یعنی خوب یواش داریم میریم به اون سمتی که خب خانواده هم شناخت بهتری پیدا کنن برای معلم خوب گرفتن یا کلاس خوبی گذاشتن، کلاس مناسب، آزاد گذاشتن بچه‌ها توی یادگیری و انتخاب سازشون. اتفاقات خوبی داره میفته. الان آمار کسایی که موزیسینایی که خارج از ایران توی اروپا، توی امریکا دارن درس میخونن اصلا بی سابقه است. یعنی توی دانشگاه بارها از من سوال شده که چرا شما این همه به موزیک علاقه دارید؟ چرا ما اینقدر، مثلا ما یک کنفرانسی داشتیم، توی کنفرانسی بود که هفتگی برگزار میشد، یه نشستی بود در مورد آهنگسازی، قطعاتمون رو میآوردیم صحبت میکردیم در مورد ایده ها. جالب بود، ما 10 نفر بودیم، 6 نفرمون ایرانی بودیم و همیشه براشون سوال بود که شما چرا اینقدر علاقه دارین به موسیقی، جریانش چیه؟ و شاید هنوز برای خود منم سوال باشه با توجه به این همه بی‌مهری که ما توی ایران شاهد هستیم در موسیقی. و این قضیه رو یکم امید میده به همه ما، حداقل به من. نقش فرهنگ ما رو چگونه می‌بینید در اینکه موسیقی و نواختن موسیقی و اینکه توضیح دادید الان این بی‌تفاوتی با موسیقی میتونه نقش داشته باشه درش؟ ببینید، شاید اگه سوالتون رو درست متوجه شده باشم،
موضوع فرهنگ، دغدغه فرهنگی خب توی جامعه ما همیشه بوده و این ظلمی که به موسیقی هم شده یه ظلم متاسفانه کهنه است که حالا اگه بخوایم بشکافیمش خیلی دردناکه. و توی جامعه ما، تو محیط فرهنگی ایران، میدونیم که شعر بار اساسی بخش زیادی از هنرهایی که ممنوع بودن، مثل موسیقی، مثل نقاشی، مثل مجسمه سازی، خب اینا به خاطر اعتقادات مذهبی اینا همیشه یا دیده نشدن یا اصلا باشون برخورد شدید شده و شعر یکنه انگار این موضوع رو به عهده گرفته. دوران کوتاهی بوده توی تاریخ ما که موزیسیان‌ها حمایت شدن توسط دربار، توسط حاکمایی که وجود داشتن، حالا تو محیط‌های خصوصی، ولی به اون شکلی نبوده. مثلا اتفاقی نبوده که توی اروپا افتاده که خیلی از موزیسیان‌ها با حمایت دربار در واقع شکل گرفتن و این جریان فئودالیسم که حالا نمی‌خوایم بحث زیاد تخصصیش کنیم باعث شکل‌گیری جریانات هنری شد. ولی تو ایران متأسفانه اینجوری نبوده. ولی شعر همیشه وجود داشته، یعنی چون حاکمایی بودن، حکامی بودن که به خاطر شاعرانی که شعر میگفتن در واقع اینا صله پرداخت میکردن و یه ارتباط چجوری بگم، یعنی باید وجود میداشته انگارشه و شعر بار این قضایا رو به عهده گرفته. مثلا چه میدونم ما از حافظ یه بیت شعر میخونیم که دفتر اصلا تابلوه برای خودش: زلف آشفته و خوی کرده و خندان لب و مست، پیرهن چاک و غزلخوان و صراحی در دست، نرگسش عربده جوی و لبش افسوس کنان، نیم شب دوش به بالین من آمد بنشست. این اصلا تابلو نقاشی برای خودش. یا مثلا در مورد فردوسی ببینید یه سبکیه که مختص فردوسیه توی دنیا. فرض بگین یک نفر میخواد کمان رو بکشه، شما چه صدایی از این کمان وقتی یه سربازی داره کمان رو میکشه، اگه بخوایم خیلی راحت بگیم یه صدایی بین چه خه، یعنی از این حروف زیاد استفاده به این شکل. حالا فردوسی میاد توی یه بیت اینو قشنگ به تصویر میکشه: بمالید چاوچی کمان را به دست، به چرم گوز اندر آورد شست، ستون کرد چپ را، دست چپ رو ستون کرد راست، ستون کرد چپ را و خم کرد راست. لحظه‌ای که داره میکشه ستون کرد چپ را و خم کرد راست، خروش از خم چرخ چاچی بخواست. یعنی اومد از این سری کلماتی استفاده کرده چه خه که این صدا رو به تصویر کشیده. حالا فرهنگی که از لحاظ شعر این همه پویا بوده، این همه من نمیدونم مثلا چی اسمشو بذارم، مسلماً فرهنگ موسیقی خوبی هم داشته و وجود داشته، ولی یا تو خفا بوده یا اصلا دیده نمی شدن که بعدها به خاطر ممنوعیتی که مخصوصا تو دوره صفویه متاسفانه دچار موسیقی ایرانی میشه. ما این وسط یک گسست بزرگ داریم که متاسفانه خبری از قبلش نداریم که چه آهنگهایی زده میشده و از اونجا که تاریخ نوشتاری هم نداریم چیزی ثبت نشده. چیزی که توی دنیای عرب مثلا آهنگایی اجرا میکنن که مال 700 سال پیشه، 800 سال پیشه و موسیقی حضور طبیعی داشته توی تاریخ، ولی متاسفانه توی ایران ما یه گسستی داشتیم که خب ضربه بدی هم به موسیقی زده و این نواها و این آهنگا از طریق تعزیه، از طریق روزه، عزاداری اون راه خودش رو پیدا کرده و یک زندگی سختی داشته تا به ما رسیده که بعد در دوران اواخر قاجار و دوره پهلوی مخصوصا خیلی بها داده میشه و سعی میکنن که زنده کنن این جریان رو که موفقیت‌های بسیار بسیار زیادی هم به نظر من حاصل شده. راز بقای پیچیده‌ای داشته. شما در برنامه‌تون از انواع موسیقی ایرانی مثال میزنید برای آشنایی و درک دستگاه‌ها، مثل موسیقی محلی، کوچه بازاری و مذهبی. چرا؟ ببینید من در مورد توی این برنامه سری برنامه‌ای که در مورد دستگاه صحبت میکنم این موضوع رو زیاد روش تاکید میکنم که دستگاه در موسیقی ایرانی، این سیستم ردیف در واقع برگرفته از موسیقی نواحی هم هست.
کافی ما نگاهی به اسم گوشه ها بندازیم، مثلا آذربایجانی، گیلکی، بیات ترک، کرد بیات، نیشابورک، اصفهان، لری، کاشی، اینا همه اسم دشتستانی، اینا همه اسم گوشه ها یا تیکه هایی از توی ردیف موسیقی ایرانی که از نواحی مختلف گرفته شده. حالا داستان جالبی داره ردیف. حدود 170-80 سال پیش یه عده که متاسفانه اسمی از اونا نمیدونیم، یه عده از اساتید موسیقی، اینا یه ایده خیلی خیلی جالبی رو مطرح کردن. تا قبل از سیستم دستگاهی ما مقام خونی رو توی موسیقی ایرانی داشتیم. یعنی چی؟ یعنی یک نفر شروع می‌کرد، اگه بخوام خیلی خیلی ساده بگم، یه نفر شروع می‌کرد یه چیزی رو خوندن و فقط با تغییر شعر اتفاق خاصی توی ملودی و گردش ملودیک و اینا نمی‌افتاد. چیزی که این میتونیم بگیم تو موسیقی محلی بعضی از نواحی ایران داریم. مثلا از بوشهر من مثال میزنم. وقتی یک شروخون، یک آوازخون شروع میکنه خوندن، این اتفاق میفته. این لحن رو شروع میکنه که من الان براتون مثال میزنم، خوندن و هی ادامه پیدا میکنه. روزگاره به شب نالم شدی و شبگیر نالم، گهی از بخت بی تدبیر نالم، به نالم چون پلنگی تیر خورده. یعنی لحن آهنگ محدوده‌ای که بالا پایین میره تقریبا همینه. ای داد ای داد، شعر عوض میشه. غمم غمون سم غم همدمم غم، غم و غم خار و غم خار غمم غم. یعنی تو این مقام حرکت میکنه. کم کم این اتفاق افتاد که حالا از یه مقام به یه مقام دیگه میرن، ولی این حرکت موزیکال خیلی محدود. حدود 170-80 سال پیش یه عده اومدن گفتن خب ما مقامای مختلفی داریم، چجوری میتونیم این رابطه ها رو مثلا از این مقام بریم این مقام که گوش شنونده پذیرش اینو داشته باشه و اتفاق عجیبی نشه که یهو شوکه بشه، و چجوری از این مقام بشه رفت این مقام، بعد از این گوشه بریم، بعد این وسط یه سری پلا انتخاب شد. یک اتفاق افتاد که انگار از یه دامنه مثل کوهپیمایی از دامنه شروع میشه میره بالا تا میرسه به قله و برمیگرده. یعنی یه سری گوشه ها، یه سری مقام ها رو پشت سر هم به صورت ردیفی گذاشتن که شد ردیف موسیقی ایرانی. گفتن خب این تیکه هایی که به هم میخورن و گوش پذیرشش رو داره زیر یک چتر قرار میدیم که میشه این دستگاه شور، که بعد به مرور زمان شد دسته‌بندی کردن 7 دستگاه و 5 آواز. و این دستاورد خیلی خیلی بزرگیه. یعنی یک نوازنده که میخواد شروع کنه به ساز زدن، یا یک آوازخون شروع کنه به آواز خوندن، یک الگوی خیلی خیلی اساسی جلوشه که میتونه از اینجا بره اونجا، از اینجا، و این با شناخت این تیکه ها و ارتباطشون حتی میتونه از یه دستگاه به یه دستگاه دیگه بره که اصولا بهش میگن مرکب خوانی یا مرکب نوازی. و این خیلی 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 دستاورد بزرگی بوده توی موسیقی ایران که ما الان گنجینه‌ایه که به ما رسیده. حالا سوالتون این بود که اینم سوال کردین که چرا من مثالای مختلف میزنم. از اونجایی که این موسیقی همیشه حضور داشته، یعنی توی ما یک ایرانی از وقتی که دنیا میاد این موسیقی رو میشنیده، از روزه گرفته، از لالایی گرفته، بعدها افتتاح رادیو، از رادیو و همه جور توی کوچه، بازار، و یک نفر، یک موزیسین پاپ، یک موزیسین محلی فولکلور، یک موزیسین فنی دستگاه نواز اگر می‌خواست دست به آفرینش بزنه و یه آهنگی هم بسازه، مسلماً تو همین دستگاه‌ها درست می‌کرد، چون دستگاه وجود داشته توی زندگی ما. و به خاطر همین ما کلی مثال موسیقی به اصطلاح روحوزی و کوچه بازاری که میگن موسیقی روحوزی کوچه بازاری بسیار فنی داریم که خیلی موسیقی قویه، خیلی خیلی، یعنی میشه برای فهم دستگاه، فهم ردیف از اینا استفاده کرد. حتی موسیقی روزه و موسیقی عزاداری. حالا من یه مثالی براتون میزنم. ما اسم اینو میذاریم موسیقی عزا. ببینید من یه سوالی از شما میکنم. من یه آهنگی برای شما میزنم. این آهنگ رو برای بچه‌ها درست شده که باهاش دست میزنن، بازی میکنن. خب شما بعد خواهش میکنم شما بهم بگید احساستون نسبت به این آهنگ چیه. به نظر من آهنگ خیلی شادیه و عالیه برای بچه‌ها. خب اینه لای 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 لا لای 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 لا لای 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 لای
لای لا لای لا لا لای لا لای لام درای لای لای لا لای. احساس شما چیه نسبت به این آهنگ؟ اگه شما قرار باشه یه شعری روی آهنگ بسازین، تو چه مایه‌ای شعر می‌سازین؟ یا اصلا احساستون چیه؟ خب همونطور که شما گفتید خیلی شاری برانگیزه یک همچین ملودی. بله. خب پس من الان باید متاسفانه اعتراف کنم که من دروغ گفتم. این اصلا شعر برای آهنگ برای بچه‌ها نیست. حالا من با شعر براتون میخونم اینو. خب شعرش چیه؟ اللیل یعنی شب عزاست، شیون به 7 آسمان، از جفای مشرکین تارک حیدر جداست. اصلا میتونین تصور کنید که این شعر مال این آهنگ باشه؟ اللیل لیل عزاست، اللیل لیل عزاست، شیون به 7 آسمان، از جفای مشرکین تارک حیدر جداست. اولین سوالی که من فکر میکنم برای شما پیش بیاد که خب چجوری همچین چیزی ممکنه؟ دقیقاً. یه آهنگ به این شادی و به این انرژی یه همچین شعری روش. جواب خیلی ساده است. یه عده انسان توی جامعه زندگی میکردن و الان هم زندگی میکنن که اینا نبوغ موسیقی داشته و دارن. خب شما فرض بگیرین یه جامعه‌ایه که توش موسیقی ممنوعه. از یه طرف موسیقی ممنوعه، از یه طرف شما یک امکان رو دارین که 2 ماه محرم و صفر بتونین اگر یک آهنگی بسازین 2 ماه اجرا بشه. مثلا توی بوشهر این آهنگ توی بوشهر اجرا میشه، 100 نفر با هم 200 نفر با هم این آهنگ رو میخونن و چه لذتی از این برای آهنگساز بالاتر که در سال 2 ماه کارش اجرا بشه مدام، 200 نفر 100 نفر با هم این آهنگ رو بخونن. هیچ لذتی برای من آهنگسازی خوندم کارمه، هیچ لذتی از این بالاتر نیست. یعنی این جمله خیلی از آهنگسازا این جمله داره، آرزوشون بوده که تمام مردم آهنگاشون رو با سوت بزنن. خیلی خیلی لذت بخشه. حالا این آدم میتونسته اندیشه مذهبی داشته باشه یا نداشته باشه یا شل باشه یا هر چی، آهنگ رو درست کنه بده به شاعر بگه هر شعری دوست داری روش بزن. یعنی موسیقی حضور داشته. اگر ما مثالای مذهبی داریم که بسیار بسیار زیباست که البته میتونه نشونه ایمان هم باشه، یه نفر اینقدر ایمان داشته به قضیه که یه آهنگ اینجوری ساخته، یا مثلا آهنگی که تو بیات ترکه به نظرم خیلی خیلی زیباست. ای عزیز فاطمه در کوفه ویران میا، جان به قربانت میا، جان به قربانت میا. یعنی من اصلا اگر اعتقادات مذهبی هم نداشته باشم ولی از این ملودی لذت میبرم. موسیقی اینه، ارتباط واقعی با موسیقی اینه. به خاطر همین خیلی از نواها، خیلی از گنجینه موسیقی ایرانی از این طریق به دست ما رسیده و تونسته زنده بمونه. ممنون از این توضیح بسیار زیبای شما. اگر اجازه بدید دقایق دیگر باز می‌کردیم و با عزیزان با شما در رابطه با دنیای موسیقی صحبت می‌کنیم. با ما باشید. با آقای محمد خدادادی در دنیای موسیقی سیر می‌کنیم. سوال بعدی که میخوام براتون مطرح بکنم در رابطه با مخاطبین موسیقیه و اینکه از دیدگاه شما وقتی صحبت در رابطه با موسیقی درمانی میشه، شما نظرتون در رابطه با موسیقی درمانی چیه؟ ببینید موسیقی درمانی خب یک شاخه بسیار بسیار جدی و تخصصیه که من بخوام خیلی خیلی راحت و سریع جواب بدم میتونم بگم که تخصص من نیست، ولی میتونیم با هم بهش فکر کنیم. جریان یعنی میتونیم یه گفتگوی کوچولویی در مورد این قضیه خود بهش فکر کنیم. ببینید موسیقی، زندگی رو بدون موسیقی نمیشه تصور کرد. به قول نیچه فیلسوف آلمانی میگه زندگی بدون موسیقی بیشتر به یک سوء تفاهم شبیه. یعنی من تو برنامه موسیقی به زبان ساده که یکی از برنامه‌ام گفتم شاید مثلا یه روستایی رو بتونیم بدون نقاش تصور کنیم، بدون شاعر حتی تصور کنیم، بدون مجسمه‌ساز، ولی بدون موسیقی خیلی خیلی سخت. یعنی یک پدیده‌ایه که من بارها شده که با بچه‌ها صحبت می‌کنم، از من سوال می‌کنم که مثلا تو تا فکر موزیکو بذاری کنار،
بعد من فکر اصلا مگه میشه گذاشت کنار، اصلا مگه کنار گذاشتنیه؟ پس یه پدیده‌ایه که ما چه بخوایم چه نخوایم بهش احتیاج داریم و به قول سعدی شتر را چو شعر طرف در سر است، اگر آدمی را نباشد خر است. یعنی میگه وقتی موزیک روی شتر این تأثیر رو میگه، حالا شعرش من دقیقا یادم نیست، رو شتر رو حیوان اینجوری تأثیر میذاره، مسلما انسان رو به وجد، و انسانی که با این نوا به وجد نمیاد مشکل از جای دیگه است. ولی موسیقی درمانی عرض کردم خدمتتون، اگه بخوام خیلی راحت جواب بدم، موضوع تخصصیه که من تخصصی تو این زمینه ندارم. نقش مردم چگونه میتونه باشه، به خصوص مایی که در خارج زندگی میکنیم، برای ارج نهادن به این بخش از زندگی که شما در رابطه با فراز و نشیب بقاش در تاریخ ما صحبت کردید؟ ببینید سوال خیلی خیلی مهمیه. یه چیزی که من همیشه بهش فکر میکردم و خیلی دوست داشتم یه جا مطرح کنم این قضیه رو. ما مخصوصا توی امریکا یا یه سری کشورهای اروپایی، یه سری شهرهای توی اروپا که جمعیت ایرانیان زیاده، ما شاهد برگزاری جشن‌هایی هستیم و در خیلی از این جشن‌ها خیلی مفصل برگزار میشه. همیشه برای من سوال بود که چرا جشنواره موسیقی نمیذارن؟ یعنی با توجه به مخصوصا توی امریکا اساتید مختلفی وجود دارن، بچه‌ای که موسیقی سنتی درس میدن، معلمای خیلی خیلی خوبی هستن و شاگردای زیادی هم دارن. برای من سوال بود که چرا توی رنجای مختلف سنی مسابقات یا جشنواره نمیذارن که نفر اول دوم سوم از بچه‌ها تقدیر کنن. شما فرض بگیرید یک پسر یا دختر 10 ساله 9 ساله ستار میزنه، تار، کمانچه، نی، یه جشنواره برگزار بشه و این امید داشته باشه که هر سال تو اون جشنواره شرکت کنه و جایزه بگیره. مسلماً اتفاق خیلی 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 بزرگیه برای زنده نگه داشتن سازهای سنتی، موسیقی سنتی. در مورد خانواده ها یا آدمایی که یا هممون، سوال اینه که ما چقدر برای موسیقی خوب شنیدن زحمت کشیدیم. ببینید یه مثال میزنم. شما اگر با شعر سعدی بزرگ شده باشید، با شعر حافظ بزرگ شده باشید و مولوی و فردوسی رو بشناسید، خیام رو بشناسید، مسلماً یکی مثل محمد خدادادی با یه شعر ضعیف نمیتونه کلاه سر شما بذاره. چرا؟ چون شما برای شعور شعری و وسعت دادن افق شناختتون توی محدوده ادبیات زحمت کشیدید. یعنی این ذهنمون رو ما با تغذیه خوب پرورش داریم. حالا سوال اینجاست، ما برای موسیقی چقدر زحمت کشیدیم؟ آخرین باری که یک قطعه موسیقی رو، یک تکنوازی رو، یک کار ارکستری یا یک کار جدی رو با کنجکاوی گوش کردیم کی بوده؟ یعنی ما چقدر سعی کردیم که این عادات شنوایی که انگار ثابته و این نباید تکون بخوره و چیز عجیب غریب نشنویم و چیزی غیر از این عادات شنواییمون، چیزی غیر از این ما تا آخرین باری که شنیدیم کی بود؟ چقدر زحمت کشیدیم برای تغذیه کردن ذهن و شعور موسیقایی؟ متاسفانه میتونم بگم کم. یعنی انگار یک عادات شنوایی که حالا سالها پیش توی ذهن ما فیکس شده همونجور مونده و اگه قرار باشه یک کار متفاوتی گوش کنیم سریع واکنش نشون. و این در واقع این واکنش نشون دادنه سدیه برای رشد دادن و شناخت بیشتر فرهنگ‌های مختلف یا حتی موسیقی جدی مملکت خود، که این متاسفانه مثلا کاری که خانواده‌ها میتونن بکنن موسیقی خوب جریان داشته باشه توی خونه. یعنی زمانی که ما داریم کار میکنیم، من خودم یه دوره‌ای اوایل اومده بودم تهران، از بوشهر اومدم تهران برای جریان موسیقی آهنگسازی بخونم. خب کارم چی بود؟ چون کار نداشتم، سنم هم کم بود، گواهینامه گرفتم و شروع کردم تاکسی کار کردن توی تهران. بهترین موسیقی‌های عمرمو من موقعی کار کردن توی تاکسی شنیدم. یعنی ما خیلی از خانمایی که توی خونه هستن، آقایونی که توی خونه یا سر کار، نوع کار جوریه که میتونه یک صدا پخش باشه، چه بهتر که این موسیقی خوب باشه و یه خورده به خودمون زحمت بدیم که این بزرگان موسیقیمون رو بشناسیم. چه اشکال داره ما جلیل شهناز رو خوب بشناسیم، پرویز یاحقی رو خوب بشناسیم، فرهنگ شریف رو خوب بشناسیم، ایرج رو خوب بشناسیم؟
خواننده‌های خوب، نوازنده‌های خوب رو. مسلماً توقع ما رو از موسیقی میبره بالا و هر تکنوازی، هر قطعه موسیقی حالا بگم ضعیف یا هر چی نمیتونه ما رو به وجد بیاره. چرا؟ چون توقع خودمون از موسیقی بردیم بالا و این من فکر میکنم کاریه که خیلی خیلی برای فرهنگ موسیقی مملکتمون لازمه. چون بازم اول برنامه عرض کردم خدمتتون متاسفانه این هنر دوچار خیلی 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 بی‌مهری شده و هممون انگار باید یه وظیفه‌ای داریم یه کاری بکنیم. حالا من با راه انداختن جریان موسیقی به زبان ساده، این کانالی که راه افتاده، سعی کردم یه قدم کوچیکی بردارم به این امید که یه تکونی بخوره و خیلی ریاکشن های خوبی گرفتم. باورتون نمیشه هفته پیش من یه ایمیل از یک معلم گرفتم توی کردستان، از یکی از روستاهای کردستان که زنگ زده بود ایمیل برای من نوشته بود تشکر و قدردانی از این برنامه خوب و اینا و اجازه گرفته بود که من اجازه دارم این برنامه‌های شما رو توی زنگ هنر به دانش آموزان دبستانی و راهنمایی تدریس کنم. شما باورتون نمیشه از اون روز اصلا احساس من دیگه فرق میکنه، یعنی تعهد رو توی مغز و استخونم احساس کردم که من میتونم مفید باشم، انگار این برنامه تونسته مفید باشه. یا خیلی از بچه‌هایی که توی ایران بودن یا اینجا هستن، دانشجوهایی که با موسیقی ایرانی ارتباطی نداشتن یا خانواده‌ای که با موسیقی ایرانی ارتباطی نداشتن، این ایمیل یا پیغامو من خیلی گرفتم، مدام هر روزی 100 تا از این پیغاما میگیرم که ما نمیدونستیم اگر موسیقی سنتی اینه، این که ما دوست داریم. و مشکل اینجاست که متاسفانه خیلی از ماها یه چیزی رو به نظر میاد دوست، حالا اینجا موسیقی سنتی، یه چیزی رو دوست نداشتیم، یعنی فکر میکردیم که اصلا نمیشناختیمش. مثال میزنم، طرف ایرج رو دوست نداشته، مثلا خواننده ایرج رو، یا مثلا شجریان رو دوست نداشته. بر پایه این دوتا شخص، این دوتا خواننده درجه یک، این ذهنیت براش فیکس شده که من موسیقی سنتی رو دوست ندارم، در صورتی که نه. شجریان یک صدا و یک بخش و یک بخش خیلی مهمی از موسیقی سنتی هست، ولی تمام پیکره موسیقی سنتی نیست. و این پیغام من خیلی گرفتم که اگر موسیقی سنتی اینه ای که ما دوست داریم و داریم میشناسیم، و این خیلی خیلی به من انرژی میده، خیلی انرژی، و این اتفاقات خوبیه. میگم من سعی کردم یه بخش کوچیک، یه قدم کوچیکی به این امید که شناخت و کنجکاوی رو در واقع شکل بدم توی ذهن دوستانی که حالا علاقه‌مندن و دوست دارن قضیه رو جدی‌تر و این کنجکاوی رو پرورش بدن. خب به اون ذهنیت اکثریت مردم در رابطه با موسیقی سنتی دوست دارم برگردم بهش، ولی قبل از اینکه به اون نکته بپردازیم دلم میخواد در رابطه با اینکه آیا به نظر شما گوش دادن به موسیقی خودش یک هنره و اگر یک هنره چگونه میشه این هنر رو به مردم آموخت؟ چون شنیدن یک موسیقی، یک ترانه به نظر من متفاوته با گوش دادن بهش و دقت کردن به اون ارکستراسیون و اون آرانجمان و اون کلام و اون تلفیق بین همه اینها که اون آثار زیبایی میشه که ما بهش ممکنه گوش بدیم ولی دقیقاً نشنویم. درسته. سوال خیلی مهم ولی خیلی مفصله. یعنی این که آیا هنر هست یا نیست. سوال اول اینه که هنر اصلا چی هست و خوشبختانه تو تاریخ فلسفه هنر جوابی نتونستن پیدا کنن برای این قضیه. خوشبختانه. چرا میگم خوشبختانه؟ چون به قول فیلسوفای پست مدرن میگن که ما بهتره که اتفاقا بلا تکلیف باشیم. چرا؟ چون وقتی یک چیزی رو تعریف میکنیم یعنی که تکلیفمون باش روشن میشه، یعنی که دیگه کنجکاوی نداریم برای شناخت اون، و هنر پدیده‌ایه که اصلا حالا باید در موردش فکر کرد. تنها بزرگترین تعاریفی که از موسیقی از هنر شده فقط حول و حوشش چرخیده. مثلا میگن که موسیقی اون دسته از فرکانس، اون دسته از تفکرات ماست که تنها از طریق فرکانس ها قابل انتقاله. ببینید در مورد خود موسیقی صحبت نمیکنه، میگه یه سری چیزاست که یعنی تعریفش نمیکنه خوشبختانه. یا مثلا آنجا که زبان از گفتن باز میماند موسیقی آغاز میشود.
ولی نمیگه موسیقی چیه، خوشبختانه. چون تمام تعریفایی که از هنر، از موسیقی شده توی تاریخ، خب چند سال بعد، سالها بعد مردود اعلام شده. میگه خب اگر هنر اینه، اگه ما بگیم تعریفمون از هنر اینه، پس فلان قطعه که با این نمیخوره پس این هنر نیست، یعنی معیار ارزشی نداره. ولی یه معلمی داشتم، علیرضا مشایخی، معلم بی‌نظیر، و خیلی به من کمک کرد. یک حرف خیلی خیلی خوبی میزد. میگفتش که تو گوش دادن به موسیقی ما 2 تا برخورد داریم. یکی این که یک برخورد فنی داریم، یعنی آنالیز میکنیم، خیلی خوب به قول شما این ارکستراسیون که داره صدا میده این چه سازیه، نمیدونم فرمش چیه، این جمله موسیقی رو الان بعد تکرار کرد ولی برعکسش کرد، یه کاری کرد، نگاه فنی. یا مثلا فلان خواننده داره با چه تحریری این آواز رو وصل میکنه به فلان جا و نمیدونم از چه سازی، یه تحلیل فنی. ولی ورای این تحلیل فنی که این ارتباط اصلی در واقع با هنر، ارتباط ناب، ما با یک پدیده ناشناخته ارتباط برقرار میکنیم و اتفاقا زیباییش اینه که ما نمیتونیم تعریف کنیم که اصلا اون چیه. وقتی ما یه موسیقی گوش میکنیم به وجد میایم، ولی جنس این به وجد اومدن یه جوری که اصلا انگار نیازی آدم نمیبینه که تعریفش کنه که این چیه. حالا بیایم آنالیزش کنیم که از چی میاد و دلیل این که اینجا من به شوق اومدم و خوشبختانه. ولی کاری که میتونیم بکنیم که عرض کردم خدمتتون اینه که ما توقعمون از موسیقی ببریم بالا، یعنی کارهای خوب گوش کنیم. مسلما اولش سخته که ما مثلا سمفونی 5 بتهوون رو گوش کنیم، شاید لذت نبریم، ولی این گوش نیاز به تربیت داره. یعنی خورد بعد یه تغذیه، مثل ورزش کردن. شما اول وقتی میریم باشگاه وزنه نمیدونم 30 کیلویی رو بر نمیداریم، خورد پرورش میدیم در واقع ماهیچه‌ها رو. میتونیم اینم در مورد موسیقی هم میتونیم تا حدود اینجوری صحبت کنیم، گوشمون رو میتونیم تغذیه کنیم با آثار خوب و کم کم توقعمون میره بالا و کارهای دیگر هم میتونیم گوش کنیم. و این مهم اینه که این کنجکاوی متأسفانه تو فرهنگ ما جا بیفته که متاسفانه ما یه خورده کم داریم. موسیقی عرب رو ببینیم، موسیقی ترک رو ببینیم، موسیقی اروپا رو ببینیم، یعنی این حرکتی که اینا توی تاریخ کردن ما میتونیم از این حرکت استفاده کنیم، همونجور که اونا میتونن از نگاه به موسیقی ایرانی کلی چیز یاد بگیرن. و این گفتگوی فرهنگی، چون این مرزهای جغرافیایی پدیده‌های جدیدیه، 200 ساله است، 300 ساله است، و مخصوصا موسیقی ارتباط خاص خودش رو با فرهنگ‌های دیگه همیشه داشته. همونجور که موسیقی بلوچستان شاید بیشتر به موسیقی پاکستان شبیه باشه تا موسیقی سنتی ایرانی، به خاطر این مرز نمیشناسه. و خوشبختانه این گفتگوی فرهنگی باعث میشه که ما خودمون رو بهتر بشناسیم. به قول گوته میگه که اون کسی که فقط یک زبون میدونه همون زبون رو هم خوب نمیدونه. در مورد موسیقی میتونیم این مثال رو بزنیم. این کنجکاوی باید تو فرهنگ ما جا بیفته و این که متاسفانه یه تعداد کمی از بچهای موسیقی سنتی فکر میکنن که موسیقی سنتی ایرانی محور موسیقی دنیاست و نمیدونم بتهوون یا صحبتایی که بتهوون سمفونی نوش از روی ماهور ما نوشته و این صحبتایی که هیچ پایه و اساسی نداره و سر فرهنگ و موسیقی که میرسه ما باید واقع بین باشیم. ولی بزرگترین قدمی که میتونیم برداریم این گوشمون رو تغذیه موسیقایی خوب کنیم با موسیقی خوب. ممنون. به موسیقی سنتی اشاره کردید. چرا به نظر شما از دیدگاه بسیاری موسیقی سنتی خسته کننده و یا غم انگیز به نظر میرسه؟ ببینید، حالا من فکر کنم شما خیلی مراعات منو کردین این جمله رو گفتین، چون این جملات اینجوری هم شنیده میشه که موسیقی سنتی به درد امروزه نمیخوره یا موسیقی نمیدونم کهنه است و فلان. اولین چیزی که میگم خیلی خوب، اولین چیزی که میشه گفت موسیقی سنتی به درد امروزه نمیخوره. درد ما چیه؟ این درد ما چیه که مثلا حالا با احترام به کیم کارداشیان بهش میخوره، جلیل شهناز بهش نمیخوره؟ آیا ما نباید توی مفهوم این درد یکم فکر کنیم؟ و ما چقدر موسیقی سنتی رو میشناسیم که حالا بر پایه اون شناختی که فکر میکنیم داریم بگیم این به درد امروزه میخوره یا نمیخوره؟ آیا اون تعریفی که از موسیقی سنتی داریم
درسته. من تو برنامه موسیقی به زبان ساده، مثلا توی برنامه ماهور اصفهان، یک آهنگ از گوگوش رو مثال زدم که توی 3-4 تا از گوشه‌های اصلی اصفهان میره و آهنگ بسیار بسیار زیبایی. شاید خیلی فکر کنن اصلا این موسیقی سنتی نیست، ولی این موسیقی مملکتمونه. اصفهان یکی از آوازهای معروف و زیبا، شاعرانه، عاشقانه، من نمیدونم چی بگم. یعنی موسیقی سنتی فقط اون موسیقی نیست که یک نفر نشسته سنتور و تار و نی و یک خواننده خیلی جدی هم نشسته با نمیدونم حالا با اون شکل و شمایل. تعریف ما متاسفانه از موسیقی سنتی فقط اونه، در صورتی که نه. توی برنامه ماهور من یه آهنگی رو پیدا کردم که بتونم تمام گوشه‌های ماهور رو توش مثال بزنم و یه کار بسیار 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 بی‌نظیر از لحاظ آهنگسازی توی ماهور که حالا دوستان میتونن تو برنامه موسیقی به زبان ساده ببینن. یه پول خروس که همه میشناسیمش. از قند و شکر ساخته‌ام جوجه خروس، آقایان یکی پول خروس بابا جان. آهنگ بسیار بسیار زیبا که از درآمد شروع میشه، میره گوشه داد، حصار، شکسته، دلکش، فعلی، قرچه، عراق. بی‌نظیر آهنگ بی‌نظیره. حالا ما میتونیم بگیم موسیقی مملکتمون نیست، موسیقی سنتی نیست. پس بعضی وقتا ما یه چیزی رو دوست داریم که اصلا نمیشناسیمش. اون کسی که موسیقی سنتی رو میشناسه و شناخت داره میگه من علاقه ندارم، اون اوکی، مشکلی نیست. ولی خیلی از ماها که میگه موسیقی سنتی به درد این زمونه نمیخوره، موسیقی دستگاهی به درد این زمونه نمیخوره، یا به درد، یا تعریفمون از درد یه چیز دیگه است، یا واقعا موسیقی رو نمیشناسیم و چقدر کنجکاوی کردیم برای شناخت این قضیه. من فکر میکنم این گارده رو اگه یه خورده شلتر کنیم و باز کنیم و یه کنجکاوی هم بندازیم که موسیقی سنتی رو بهتر بشناسیم، اصلا این تعاریف دیگه معنای خودشون از دست میدن و موسیقی رو یه جور دیگه میبینیم. خب خوشحالیم که شما رو در کنارمون داریم که بتونیم این کار رو انجام بدیم. ای کاش وقت بیشتری می‌داشتیم تا این دنیای زیبای موسیقی رو بیشتر با شما میشکافتیم امروز، ولی خب به پیشواز برنامه‌های زیبای شما میریم. قبل از اینکه بخوام خداحافظی کنم از شما و ممنون از وقتی که گذاشتید، میدونم دیر وقت شما هم هست، دوست دارم نقش موزیسین ها رو در این راهی که شما در موردش توضیح دادید، اون ارج نهادن به این که بدونیم که نمیدونیم و تشنه این باشیم که بیشتر بدونیم و بیشتر درک بکنیم، بدونم چی. از اونجایی که خود من شاید تو دوره‌ای بوده که یک گاردهایی داشتم، ولی توی شناخت فرهنگ‌های دیگه به واسطه که حالا تو اتریش زندگی میکنم و کنسرت‌های مختلفی با دوستان از سوریه، مصر، از ترکیه و کنسرت‌های از هندوستان و خود اروپا کنسرت‌های زیادی داشتم، این کنجکاوی رو حالا از قبل هم داشتم، ولی باعث شده که یک شناختی نسبت به فرهنگ‌های مختلف هم پیدا بکنم و اینکه ببینم چجوری ما میتونیم با هم گفتگو کنیم، چه نقاط مشترکی داریم. مثلا برای من خیلی جالب توی موسیقی عرب خب مقامی دارن به نام سگاه، خودشون سیگاه. خب ما میدونیم که حرف گ توی نوشته نمیشه. یا حتی توی یونان یک از بچه‌ای که ما با هم کار می‌کردیم، من ازش سوال کردم مقام‌های شما، سیستم موسیقی شما چجوریه؟ گفت مقام‌های ما اشاق، بوسلیک، نهاوندی و تمام اسمایی که ما تو موسیقی ایرانی داریم. و این کنجکاوی باعث میشه که این گارده بی اعتبار بشه که ما محور دنیا نیستیم و در نتیجه این گفتگوی که ما اصلا میتونیم خودمونم بهتر بشناسیم. و یکی از کارهایی که بچهای موزیسین به نظر من همکاران دوستان میتونن انجام بدن این که این روحیه رو توی شاگردا تقویت کنن. ردیف موسیقی ایرانی که ما که خیلی از دوستان به عنوان یک ساختمون مقدس بهش نگاه میکنن که همینجوری هم هست، ولی اینجوری نیست که یک واو نباید جا به جا بشه و فلان. نه، اصلا این سیستم درست شده که نوازنده اون حرکت رو بتونه بکنه، بتونه نوآوری بکنه. یعنی در زمان خودش یک نوآوری بوده که حالا ما الان نیزه رو برداریم و مسلح واسیم که کسی خدشه به این وارد نکنه یکم. و به نظرم اگه دوستان این موضوع رو یه خورده روش کار کنن، چون خود من همین اشتباهات رو داشتم، اقرار میکنم، و بتونن این روحیه کنجکاوی رو توی شاگردا، توی جامعه تقویت کنن،
بسیار بسیار اتفاق خوب میفته. همه ما به نظرم وظیفه داریم یه کارای اینجوری رو بکنیم، هر چند کوچیک، یعنی قدم مهمی بتونیم برداریم. ممنون از شما، مرسی از وقتتون، مرسی از زحماتی که میکشید و خوشحالیم که در آینده نزدیک با شما و با اهداف هدفمند شما در دنیای موسیقی بیشتر آشنایی پیدا کنیم. ممنون از وقتی که گذاشتیم و به امید دیدارتون در برنامه‌های آینده شما. خواهش میکنم. مرسی از اینکه منو دعوت کردین و اینجا تونستم صحبت کنم. ممنون از شما. شکی نیست که موسیقی نه تنها بخشی انکارناپذیر از زندگی همه ماست، یک زبان جهانیه که قادر به بیداری احساسات منحصر به فردی در بسیاری از ما میتونه باشه و شاید یکی از گویاترین توضیحاتی که میشه در رابطه با موسیقی داد این باشه که موسیقی سمبل یک نظم و هماهنگی و همراهی عناصر مختلفیه که در کنار هم و با هم میتونن زیبایی بیافرینند. در زمانی که در این دنیای خاکی بسیاری از انسانها با زبان علم، با زبان حقیقت، با زبان منطق و با زبان محبت شاید بیگانه باشند، شاید زبان موسیقی بتونه پل زیبایی باشه برای ارتباط بین همه ما انسانها. ای کاش همگی بیاموزیم که فقط مصرف کنندگان این مقوله بسیار ارزشمند نباشیم و برای حفظش، برای نگهداری ازش و به خصوص برای حمایت از خالقینش سهمی داشته باشیم. با آرزوی این که موسیقی به جهان شما روح، به ذهن شما بال، به تخیل شما پرواز و به دنیای این روزای ما زندگی ببخشه. شب همگی شما خوش.